Big H. رپ پایه جهان تصویر باطن زبان، دور از جاهل کلام دلیل نازم مهان، ولی شده فاقد لحاظ کردن زائل زواس، اما شده چار عیان که در بیاد قلم غلاف. یورش بی محتوایی به مغز و رپ مضمون، ترک و پر فوش میکنه طریق از یه مفهوم. به خاطر خموشی کلا نمیشه منفور، واسه شهرت و شبت تو رپ شده محصول. زندگی میکنم تو رپ، برام رینگ جنگ، زندگی میمونه تو فیلم که ریتم مرگ. ترکاتونم قابل پخش تو سیر که خنده، اما قلم من قوقا میکنه تا میبینه برگه. وقتی میخوان کنی تو رویاتو سرکوب تو سرت میکنن و نرو فردا تو محکوم. خیلی ها سریع از صحنه میرن و میشن معدوم، اما من کردم ممنوعیت ها رو ممنوع. اگه شکست میخوری هی نگو سخته، بلند شو وایسا به جنگ هی نشو خسته. اونی که خاموشه مطلقه به رئیس برده، ولی من دیگه پلم به دهنم گشته نغمه. ایزا انضمام زاویه زمیمه، همش به میگه که بقیه راه هم همینه. باید کلم به جنگی برسی برقم کسی که خواستش این بود تو رو فقط بزنه زمینه. عارفونیه که از درجه صفر میزنه مراتب، نه اونی که بد وش همه چی پشتش قباله. ولی اینجا میچاپنت اگه که نباشه حواست، اما دیگه هیچ وقت نمیذارم بشه کسی روم سواره. کارم بازی با کلمات، وقت چینش کلمات قلمم پر خطرات را میندازه تلفات. بالاخره میده ثمرات این همه زحمات با بالاترین درجات همیشه به دفعات. هرچی هم باشه به لطف فحوای بازیه که آب بد رسیدم به فتوای قافیه. زیرا نمیخواستم ببازم به پروای کافیه، اما اگه تو بازنده واسه تقوای فانیه. یه چرخش میدم به قلم، بعد میگیرم میکوبمش روی دفترم. کلمات میکنه خطور به سرم، ادبیاتای مغز من از همه سرترن. الانم منصوب شدم به مکتشف ادبیات، کسی که از دهنش تنها منقد ادبیات. تو بی مفادی مارکت ازش منعکس ادبیات، و لیشان برگماشته به عنوان مخترع ادبیات. جدام از اونایی که کارشون کشتن ادبیات، لیشان پای غم رپ و صحبت ادبیات. انعکاس صدای انجرش خودت ادبیات، و برگماشته به عنوان مخترع ادبیات.